وای باران باران، شیشه پنجره را باران شست از دل من، اما چه کسی نقش تو را خواهد شست؟ آسمان سربی رنگ، من درونی قفسی، سردی اتاقم دلتنگ، می پرد مرغ نگاهم تا دور. وای باران باران، پری مرغانی نگاهم را شست. خواب رویای فراموشی هاست، خواب را دریابم که در آن دولتی خاموشی هاست. با تو در خواب مرا لذت نابی هماغوشی هاست. من شکوفایی گلهای امیدم را در رویاها می بینم و ندایی که به من می گوید گرچه شب تاریک است دل قوی دارد. سحر نزدیک است، دل من در دل شب خواب پروانه شدن می بیند. مه در صبح دما انداز به دست، خرمن خواب مرا می چیند. آسمان ها آبی، پری مرغان صداقت آبی، دیده در آینه صبح تو را می بیند. از گریبانی تو صبح صادق می گشاید پر و بال. تو گلی سرخ منی، تو گلی سرخ منی، تو گلی یاسمنی، تو چنان شبنمی پاکی سحری، نه از آن پاک تری. تو بهاری، نه بهاران از توست. از تو می گرد وام هر بهاری این همه زیبایی را. در سحرگاه سر از بالوش خوابت بردار، در سحرگاه سر از بالوش خوابت بردار. کاروانهای فرمانده خواب از چشمت بیرون کن. باز کن پنجره را، تو اگر باز کنی پنجره را، من نشان خواهم داد به تو زیبایی را. بگذر از زیور و آراستگی، من تو را با خود تا خانه خود خواهم برد که در آن شوکتی پیراستگی چه صفایی دارد. آری از سادگیش چون تراویدنی مهتاب به شب، مهر از آن می بارد. باز کن پنجره را، من تو را خواهم برد به عروسی عروسک های کودک خواهر خویش که در آن مجلس جشن صحبت نیز دارایی داماد و عروس. صحبت از سادگی و کودکی است، چهره نیست عبوس. کودک خواهر من در شبی جشن عروسی عروسک هایش می رقصد. کودک خواهر من امپراتوری پر وسعت خود را هر روز شوکتی می بخشد. کودک خواهر من نام تو را می داند، نام تو را می خواند. گل قاصد آیا با تو این قصه خوش خواهد گفت؟ باز کن پنجره را، من تو را خواهم برد بر سری رود خروشان حیات. آب این رود به سرچشمه نمی گردد باز، بهتران است که غفلت نکنیم از آغاز. باز کن پنجره را، باز کن پنجره را، صبح دمید و چی رویاهایی که تباه گشت و گذشت، و چه پیوند صمیمیت ها که بر آسانی یک رشته گسست. چه امیدی، چه امید، دل من می سوزد که قناری ها را
پر بستند که بر پاک پرستوها را بشکستند، که پری پاک پرستوها را بشکستند و کبوترها را، آه کبوترها را، و چه امید عظیمی به عبس انجامید. باز کن پنجره را، باز کن پنجره را.